سلام، به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه یه حلوای زعفرونی خوشمزه و سنتی رو ببینیم. تو این ویدیو یه ترفندی هم بهتون آموزش میدم تا بتونین برای تزیین رنگ حلواتون رو تغییر بدین و رنگش رو تیره تر کنین و در نهایت آخر ویدیو با هم حلوا رو تزیینش کنیم. مواد لازم: آرد گندم 2 پیمانه یا 2 لیوان که حدود 280 گرمه. روغن 1 پیمانه که من اینجا از روغن مایع استفاده کردم. برای اینکه حلواتون خوشمزه تر و موندگارتر و با کیفیت تر شه میتونید از ترکیب روغن مایع و روغن جامد و کرم استفاده کنید. شکر داریم 1 و 1/4 پیمانه که حدود 270 تا 280 گرمه. آب 1 و 1/2 پیمانه. گلاب 1/3 پیمانه. زعفرون دم کرده و پودر هل 1/4 قاشق چایخوری. برای شروع اول شربت حلوا را آماده می‌کنیم. یک قابلمه کوچیک رو می‌ذاریم رو شعله ملایم و 1 پیمانه آب رو می‌ریزیم داخل قابلمه. یک و 1/4 پیمانه شکرم اضافه می‌کنیم و اجازه میدیم با حرارت کم شکرمون کاملاً حل شه. بعد اینکه شکر کاملا حل شد 1/3 پیمانه گلاب هم اضافه می‌کنیم. زعفرون رو اضافه می‌کنیم و 1/4 قاشق چایخوری پودر هل رو اضافه می‌کنیم و کمی هم می‌زنیم و بعد حرارت رو خاموش می‌کنیم. نیازی نیست که بذارین شربتتون بجوشه. بعد اینکه شربت رو آماده کردیم و گذاشتیم کنار، داخل یه تابه 2 پیمانه آرد رو علک می‌کنیم. و با حرارت کم آرد و حدود 45 دقیقه تفت میدیم تا بوی خامی آرد گرفته شه و رنگش تغییر کنه. حتما حواستون بهش باشه چون خیلی سریع احتمال داره آرد بسوزه و طعم بدی به حلواتون بده. پس سعی کنید دائم همش بزنید تا آرد نسوزه و آرد اطراف ظرف و دیوار ظرف هم خوب هم بزنید. خب بعد 45 دقیقه تفت دادن رنگ آردمون تغییر کرد و به این رنگ در اومده. تفاوتش رو با آردی که تفت داده نشده ببینید. این آرد خیلی داغه، حتما مراقب باشین که دستتون رو نسوزونه. حالا شعله رو خاموش میکنیم و آرد رو علک میکنیم و دوباره میریزیم داخل تابه. و دوباره شعله رو روشن میکنیم و روغن رو به آردمون اضافه میکنیم. و 1 ربع الی 20 دقیقه یا حتی تا 30 دقیقه هم میتونید آرد و همراه روغن تفت بدین تا بوی خامی روغن از بین بره و حلواتون بوی روغن نگیره و رنگ آرد دوباره کمی تغییر کنه. آرد رو هرچی بیشتر تفتش بدین رنگ حلواتون تیره تر میشه در نهایت. پس کم و زیادی تیرگی آرد به خودتون بستگی داره که چه رنگ حلوایی رو بیشتر میپسندین. فقط حواستون بهش باشه که مدام همش بزنین تا آرد نسوزه. من آرد رو همراه روغن حدود 20 دقیقه تفت دادم. حالا بعد 20 دقیقه حرارت رو خاموش میکنم و شهد حلوا رو کم کم اضافه میکنم و مدام هم میزنم تا شربت کامل به خورد حلوا بره. توی این مرحله بخار حلوا میتونه باعث سوختگی دستتون شه. پس خوب مراقب دستتون باشین و این مرحله رو با دقت انجام بدید. حلوا رو باید خوب همش بزنید تا کاملا صاف و یه دست شه و شربت کامل به خورد آرد بره. خب
خب بعد اینکه شربت کامل بارد مخلوط شد یه حلوای یه دست و لطیف به دست میاد. حالا حرارت رو دوباره روشن میکنیم و با حرارت خیلی کم حلوا رو هم میزنیم تا جمع شد کمی سفت‌تر شه و کاملا از ظرف جدا شه. اگه میخوایم برای تزیین از ماسوره استفاده کنین حدود 1-2 دقیقه حلوا رو بزنین رو حرارت بمونه. اما اگه میخواین حلوا رو به شکل سنتی تزیینش کنین میتونین حدود 5 دقیقه حلوا رو مثل من داخل تاوه پهن کنین و دوباره جمعش کنین تا منسجم‌تر و سفت‌تر شه. تا این مرحله حلوا هرچی بیشتر حرارت ببینه آب شربت گرفته میشه و حلوا سفت‌تر میشه. الان حلوا به نظر من سفتیش مناسبه و راحت جمع میشه. حالا حلوا رو داخل تابه به حالت گهواره‌ای تکون میدیم تا کاملا یه دست رو به روغن بیفته. ببین چقدر صاف و یه دست و لطیفه این حلوا. خب حلوای ما الان دیگه کاملا آماده است. برای تزیین اگه دوست داشتین که از 2 رنگ حلوا استفاده کنین میتونین یه مقدار از حلوا رو جدا کنین و بهش پودر کاکائو اضافه کنین و با کم و زیاد کردنش میتونین تیرگی حلواتون رو تغییر بدین. خب حالا بریم که با هم تزیینش کنیم. ممنون که همراهیم کردین. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایکش کنین و کانالمو سابسکرایب کنین که اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم با خبر بشین.